با ارزش ترین دارایی که همه انسان ها دارن و به صورت کاملا عادلانه تقسیم شده زمانه. با هوشترین، با نفوذترین، قدرتمندترین، با استعدادترین انسان ها هم نتونستن جلوی گذر زمان رو بگیرن. ما تنها کاری که میتونیم انجام بدیم و باز هممون میتونیم به صورت عادلانه انجام بدیم کنترل روی زمانه، کنترل کردن زمانه، مدیریت زمانه. ولی آنچه که مهمه و همه بزرگان مدیریت در موردش صحبت میکنن و کردن اینه که ما با برنامه‌ریزی میتونیم کنترل زمان داشته باشیم، مدیریت زمان داشته باشیم، در صورتی که ما با برنامه‌ریزی نمیتونیم مدیریت زمان کنیم. ما با ارزیابی برنامه‌ریزی انجام شده و تمام اقداماتی که در جهت اون برنامه‌ریزی انجام دادیم میتونیم کنترل زمان داشته باشیم. بدون ارزیابی عملکرد تمام برنامه‌ریزی‌ها پوچ و فاقد ارزش. حالا من مجموعه‌ای از مطالعات و تجربه‌های خودم رو توی ارزیابی توی این ویدیوی کوتاه براتون آوردم. سلام، من هدا هستم و این چنل منه به اسم سلف کوچینگ. ما قراره توی این چنل یاد بگیریم که بتونیم مثل یک مربی خودمون رو توسعه بدیم و به سمت آگاهی و کمال و خوشبختی بریم. توی این ویدیو قراره راجع به ارزیابی صحبت بکنیم که ارزیابی چی هست و منافعش رو بگیم، چه منافعی عاید ما میشه و چطور انجام بدیم. قبل از که بخوایم شروع بکنیم خوشحال میشم که چنل منو سابسکرایب بکنید اگر این کارو نکردین و اگر نظری پیشنهادی داشتید برام کامنت بذارید و اگر کسانی رو میشناسید که اینجور محتواها به دردشون میخوره باشون به اشتراک بذاریم و از منم همچنان حمایت کردیم. ارزیابی چی هست؟ توی فرهنگ معین ارزیابی تعریف شده ارزش دادن به یک چیزی، تعیین ارزش و بهای یک چیزی. تعریف‌های زیاد مدیریتی هست که من میخوام توی این ویدیو خیلی خودمونی و ساده با شما صحبت بکنم. نمیخوام خیلی تعریف‌های دانشگاهی و سخت رو براتون بیارم. در کل ارزیابی به معنی فرصتی برای بررسی اهدافی که از قبل ما تعیین کردیم و حالا میتونیم اونا رو اصلاح بکنیم، میتونیم متوقفشون بکنیم. نکته مهمی که توی ارزیابی هست و توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که شاید تا حالا کسی نگفته باشه یا نشنیده باشه اینه که وقتی اسم ارزیابی میاد همه فکر میکنن که قراره یه کار مالی انجام بدن یا مربوط به اهداف شغلی انجام بدن، صورتی که ارزیابی تو تمام جنبه‌های زندگی لازمه، چون خوشبختی فقط با یه بعد زندگی معنا پیدا نمی‌کنه. ما یک انسانیم، ربات نیستیم که یه ماشین پولسازی نیستیم که فقط بیایم خودمون رو سر ما نسبت به اون عدد تعیین بکنیم که چقدر دوریم به اون عدد، چقدر دور نیستیم و اینا تغییر پیدا میکنه. مثلا اگر که شما یه روزی براتون رسیدن به x دلار یه هدفه، یه روزی براتون شاید عشق، همدم یا بچه دار شدن یا یه خاطره زیبا با خانواده بشه یه هدف. پس این تغییرات مهمه و اتفاق میفته و چون ما انسان هستیم تغییر میکنیم و درسته که اصلا تغییر بکنیم. باز یه نکته‌ای که حالا اشتباه شاید گفته باشن اینه که نباید اون برنامه‌ریزی مثلا عوض بشه. نه، آدم‌ها تغییر میکنن و تغییر لازمه زندگی و اهداف افراد میتونن متغیر باشه. حالا از بحث که دور نشیم، مهم اینه که ما توی ارزیابیمون که روی برنامه‌ریزی قبلیمونه تو تمام جنبه‌ها خودمون رو ارزیابی کنیم، از لحاظ سلامت، از لحاظ خانواده، از لحاظ مسائل عاطفی، عشقی، از لحاظ معنویت، از لحاظ یادگیری و آموزش، از لحاظ مهربانی، از لحاظ سفر کردن، از لحاظ درآمد، پیشرفت. همه جنبه‌ها توی برنامه ما باید لحاظ بشه و همه جنبه‌ها باید ارزیابی بشه. و نکته مهم بعدی که گفته نمیشه و بهش توجه نمیشه اینه که ما اگه بخوایم ارزیابی رو فقط بر اساس تعداد روزهایی که یه کاری رو داشتیم انجام میدادیم به حساب بیاریم و روزهایی که فعالیت فیزیکی و شغلی نداشتیم ارزیابی حساب نشه، ما توی یه دنیای تاریکی گیر میکنیم.
به دلیل اینکه تمام اهداف و خوشبختی دوباره میره سمت اون عملکرد فیزیکی، سمت اون شغله، سمت اون رباته که خیلی شاید ربات قطعا خیلی بهتر فعالیت میکنه از انسان و ما رو به اون سمت میبره، در صورتی که شاید شما در طول یک روز، یک هفته، حتی یک ماه، یک فصل هیچ کاری انجام ندید ولی از لحاظ ذهنی دارید خودتون رو بالانس میکنید، دارید خودتون رو متعادل میکنید. پس از ذهنتون بریزید بیرون اینکه ما باید حتما ارزیابی رو بر اساس فعالیت فیزیکی اون روز انجام بدیم. ما میتونیم یک کتابی رو بخونیم، یک مهارتی انجام بدیم، اصلا میتونیم روزه سکوت بگیریم. اینها همه توی ارزیابی های ما که برای سلامت روان ما، که بازم همونطور که میدونید جسم سالم در روان سالم، یعنی شما اگر روان سالم نداشته باشین قطعا فیزیکتون و جسمتون هم مریض میشه. پس همش با هم دیگه مهمه، سلامت ذهن، سلامت روح، سلامت فیزیک، همه اینا با هم دیگه مهمه. پس ما توی ارزیابی اینو لحاظ میکنیم و فقط نمیایم خودمون رو پررنگ بکنیم تو روزهایی که داشتیم کاری انجام میدادیم و اون روزهایی که شاید خیلی برای سلامت روانی ما مهم بوده اصلا توی ارزیابی ما نیاد. اینم خیلی نکته مهمیه. پس ما روزایی که کاری نمی کنیم شکست نمیخوریم، جز روزهای سیاه ما تو ارزیابی حساب نمیشه. ما میدونیم که خوشبختی مفهومی فراتر از کسب درآمد یک انسانه. توی ارزیابی ما باید باشه آیا این ماه انگیزه بخش بودم؟ آیا کمک کردم در حد توان خودم؟ آیا مهربان بودم؟ آیا عشق ورزیدم؟ آیا به سلامت جسمم توجه کردم؟ ورزش کردم؟ تغذیه مناسب داشتم؟ همه اینها با هم دیگه توی ارزیابی ما مهمه، باید لحاظ بشه. حالا ارزیابی چه منافعی داره؟ مهمترینش رو اول ویدیو گفتم. ما میتونیم با ارزیابی عملکرد زمان رو کنترل بکنیم، نه با برنامه‌ریزی کردن و رها کردن و گذاشتن دفتر برنامه‌ریزی توی کشو. ما با ارزیابی اون برنامه‌ریزی اول از همه میتونیم زمان رو کنترل بکنیم. ما باید شجاعت اینو داشته باشیم که مواجه بشیم با آنچه که نوشتیم و تعیین اهدافمون و اندازه بگیریم فاصله ها رو، انحراف ها رو و با تغییری کردیم بتونیم تصمیم بگیریم برای توسعه یا ادامه یا حالا تصحیح هر چیزی. باید شجاعت داشته باشیم، نقاط قوتمون رو ما توش پیدا میکنیم و اونا رو برجسته میکنیم، نقاط ضعفمون رو پیدا میکنیم، اگر لازمه از خودمون انتقاد میکنیم ولی انتقاد سازنده. یه انتقادی هست که انتقاد سازنده است، به ما راهکار میده، یه انتقادی هست انتقاد کوبنده است و انقدر بیرحمانه انجام میشه که دیگه اصلا انگیزه‌ای برای انجام نداری. انتقاد سازنده که توش روش و راهکار وجود داره و شما با مهربونی باید با خودتون برخورد بکنید، به هیچ عنوان نباید خودتون رو تخریب بکنید. اگر که تعداد روزایی که کاری نکردین چه از لحاظ ذهنی چه از لحاظ فیزیکی زیاده، اصلا نباید خودتون رو تخریب بکنید. باید شجاعت انتقاد رو داشته باشید، نقاط ضعفتون رو شناسایی بکنید، به خودتون قول بدین، قولاتون رو بنویسین که روی نقطه ضعفاتون کار میکنین، ولی همش با حفظ حس خوب و انگیزه. این از همه چی مهمتره، چون اگه شما نتونید روی نقطه ضعفاتون احساساتتون رو کنترل بکنید، برنامه‌ریزی هم میذارید کنار. یعنی بعد از چند مورد انجام دادن برنامه‌ریزی دیگه فراموش میکنید که اصلا چقدر مهمه و تصمیم میگیرید که این کار انجام ندید. پس ما باید به صورت خیلی اعتدال، نه اونقدر بیایم نقطه قوت‌ها و دستاوردها رو پررنگ و برجسته بکنیم که ما رو غرور فرا بگیره و اون خوشحالیه باعث بشه که دیگه پیشرفت نکنیم، مانع پیشرفت ما بشه، نه اینکه ناامید بشیم توی فاصله خیلی زیادی که می‌بینیم با یه سری از اهداف از پیش تعیین شده. حالت اعتدالش باید حفظ بشه. دیگه چه کمکی به ما میکنه؟ بهبود زندگی تو همه جنبه‌ها. وقتی من ببینم تو چه قسمت‌های ضعف داشتم، اصلاح میکنم خودمو و این میتونه منجر به بهبود روابط اجتماعی بشه، با خانواده، با رفیق، با دوست، با همکارها. دیگه چه کمکی به ما میکنه؟ زمان، بهبود روابط اجتماعی، شناسایی نقطه قوت و ضعف و از همه مهمتر به ما کمک میکنه برای تصمیم گیری برنامه‌ریزی بعدی. اینا یه سری فعالیت‌های پیوسته و به هم ادامه داره. نه بعد یه برنامه‌ریزی انجام بشه بره، ماه بعد یه برنامه‌ریزی انجام بشه بره، نه. یه برنامه‌ریزی انجام میشه میاد، ارزیابی اون انجام میشه بعد میره
بر اساس برداشت و تصمیم گیری و نتیجه گیری از ارزیابی برنامه‌ریزی قبلی ما برنامه‌ریزی جدید و برای روز بعد، سال بعد یا فصل بعد، ماه بعد انجام میدیم. پس از اون دوتا ما از دوتای قبلی برنامه‌ریزی انجام میدیم. حالا اگر تا الان انجام ندادین میخواین شروع بکنید، اوکی، همیشه یه باری وجود داره از یه جایی باید شروع بکنیم. ولی اگر که وسط مسیرید و دارید هی برنامه‌ریزی جدید انجام میدید، اینجا میلنگه، اینجا اشکال داره. اینا یه زنجیریه که به هم وصله و نباید پاره بشه. برنامه‌ریزی قبلی، ارزیابی برنامه‌ریزی قبلی، جمع‌بندی، تحلیل، نتیجه گیری، برنامه‌ریزی جدید و مجموع همه اینا میشه برنامه‌ریزی ماه، 4 هفته، بعد میشه فصل، بعد میشه سال. و یه منفعت مهم دیگه داره، مدیریت تغییر. ما توی همین برنامه‌ریزی ارزیابی هاست که تغییر میکنیم و شخصیتمون شکل میگیره و ارتقا پیدا میکنه و میفهمیم که تو کدوم قسمت ضعف داریم، کدوم قسمت باید مطالعه بیشتر بکنیم، کدوم قسمت باید یادگیری بیشتری داشته باشیم. تو همین مرحله است که ما تغییر میکنیم و تغییر هم که میدونید لازمه زندگی و پیشرفته. موجیم که آسودگی ما عدم ماست. همه اینها هم باید در استمرار و مداومت باشه و انجام بشه، مثل تمام قسمت هایی که توی زندگی داریم. مثل عشقی که اگر متوقف بشه به گیاه، به انسان تموم میشه، مثل خوراکی که متوقف بشه، مثل هوایی که دیگه نفس نکشیم، مثل ورزشی که باید استمرار داشته باشیم، مثل هنری که باید توش استمرار داشته باشی تا نتیجه بگیری. شما فقط با استمرار توی برنامه‌ریزی و ارزیابی به جمع‌بندی میرسید. حالا سوال من از شما اینه که چقدر ارزیابی میکنید و اگر که تا الان انجام ندادین، از کی میخواین برنامه‌ریزی و ارزیابی رو شروع بکنید؟ مرسی که برام کامنت میذارید نظراتتون رو. با من همراه باشید برای ویدیوهای بعدی.